بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالله هستم و با برنامه قرآن برای همه در خدمتتونم. خیلی از دوستان از من پرسیده بودند در مورد نظریه تکامل یا فرگشت و اینکه آیا این نظریه چی میگه و مدعیان اون که اغلب خدا ناباور هستند آیا حرفشون درسته، غلطه، آیا این نظریه در تضاد خود به خود با وجود خالق هست یا نیست. تصمیم گرفتن که به زبان ساده این نظریه تکامل داروینی رو خدمتتون توضیح بدم، دلایلی که مؤمنان به این نظریه و باورمندان تکامل داروینی برای این نظریهشون دارند رو ارائه میدم. انشالله از زبان خودشون خواهیم شنید. بعضیشون جلسه گذشته که قسمت اول این برنامه رو شروع کرده بودیم، مستند اخراج شدگان اثر بنستاین رو خدمتتون پخش کردم که حتما توصیه میکنم این مستند ارزشمند رو نگاه کنید. میتونید از این لینکی که اینجا قرار دادم دانلودش کنید به صورت مستقیم، یا اینکه اگه به ایمیل من هم نامه بفرستید میتونم لینک دانلودش رو براتون ارسال کنم. اینو مستندش رو نگاه کنید. اگر تکامل رو چیزی راجبش میدونید یا نمیدونید، خدا باور هستید یا نیستید. اما بریم راجع به یکی از ادعاهایی که یکی از پیامبران این دین داروینیسم، پیامبران امروزیش، ریچارد داکینز، یکی از جملاتش رو میخوام براتون اینجا ترجمهش رو بیارم و بعد بررسی کنیم که آیا ایشون درست میگه یا نه. که میگه امکان ندارد که عاقل و تحصیل کرده باشید و به تکامل ایمان نداشته باشید. مدارک فرگشت به قدری قوی هستند که هر انسان عاقل تحصیل کرده ای باید به فرگشت ایمان داشته باشد. ببینید چه ادعای بزرگی کرده که اگه به فرگشت اعتقاد نداری یا انسان نیستی، یا عاقل نیستی، یا تحصیل کرده نیستی. خود بنده شخصا دوره بیولوژی یکی از دانشگاه‌های معتبر دنیا رو گذروندم و در اون خیلی قشنگ و کامل توضیح میدن فرگشت و همه چیز منطقیه. خود من مدت‌ها دقیقا همین اعتقاد پروفسور داکینز رو داشتم که میگفتم فرگشت یه فکته، یک واقعیته، یک حقیقت عینیه. و مثلا پروفسور در اون کلاس مثال‌های خیلی جالبی میزد که خیلی ما رو مطمئن‌تر میکرد که دوست دارم اینجا یکیشو باتون بیان کنم. مثلا یک موجود جدیدی که توسط دانشمندان ارتش آمریکا ساخته شد. این موجود جدید میگم یعنی چی؟ برای اینکه زمین‌هایی که مین‌گذاری شدن رو کشف کنند اومدن دانشمندان راه‌های مختلفی بود، ولی قسمت‌هایی هستش که به راحتی نمیشه اونجا رفت یا صعب العبور هستن و خیلی سخت و خطرناک میشه اگه بخوایم بدونیم مین‌ها دقیقاً کجا هستن. دانشمندا اومدن به این نتیجه رسیدن که میتونن یا خواستن امتحان کنن که آیا میتونن با یه روندی بیان و جای مین‌ها رو تشخیص بدن. همونطور که میدونید بیشتر مواد منفجره از ترکیبات نیترات هستن، اونایی که مثلا در مین‌های زمینی استفاده میشن. و اینا نگاه کردن یه سری باکتریا هستن که خیلی به این ترکیبات نیترات علاقه دارن و میتونن بگردن اینها رو تشخیص بدن و بعد اینا رو میرن به عنوان غذا مصرف میکنن. اومدن این باکتریا رو گرفتن، همزمان نگاه کردن و دیدن که یه سری گیاهایی هستن مثل یه علف با یه گل خیلی خاص که سریع رشد میکنه، روی اغلب سطوح خاکی رشد میکنه به راحتی و ریشه های خیلی عمیقی داره که پخشم میشه. یعنی اینکه این گیاه خاص ویژگیش این بود که یک ریشه خیلی بلندی داره که در جاهای مختلف هم پخش میشه برای آب. جانور سومی که انتخاب کردند یک ماهی مرکب بود که در دریا در عمق اقیانوس که تاریک هست میتونست از خودش نور ساطع کنه، یعنی قسمتی از بدنش رو میتونست کاری کنه که نور بده و اونجوری ماهی کوچکتر جذب اون نور میشدن و این میتونست بخورتشون. دانشمندان چیکار کردن؟ اومدند و ژن مربوط به تشخیص ترکیبات نیترات رو از اون باکتری که نیترات رو تجزیه میکرد گرفتند
و داخل اون گیاه گذاشتند در قسمت ریشش، به طوری که اون گیاه ریشش میگشت به دنبال ترکیبات نیترات دار. پس این رو در دی ان ای و در ژنوم اون گیاه قرار دادن که بتونه نیترات رو پیدا کنه و بعد از اون ماهی مرکب ژن مربوط به درخششش رو هم گرفتند و اون رو در گلهای این چمنی که هم زودرو بود و هم ریشه بلندی داشت قرار دادن و بعد تخمای این چمن جدید که یک موجود جدید بود رو تولید کردن. بعد با هواپیما روی اون قسمت‌های مینگذاری شده پرواز می‌کردن و از این دانه‌های تولید شده که این موجود جدیده به مقدار زیاد روی اونجا میپاشیدن با هواپیما و بعدم آب میریختن روش با همون هواپیما. بعد از مدتی چون گیاها هم خیلی سریع رشد میکردند، ریشه هاشون رشد میکنه و بعد گل میدن. و جالبه همه اون گیاهانی که روی قسمت‌هایی بودند که مین اونجا کار گذاشته شده بود گلاشون میدرخشیدند. یعنی همه اون چمن‌هایی که روی مین بودند در حال درخشش بودند. چرا؟ چون ریشه‌شون که بلند بود میرفت از اون ژن باکتری نیترات رو پیدا میکرد و بعد از اون ژن ماهی گلش میدرخشید و در جاهای دیگه‌ای که مین نبود اون چمن گلش نمیدرخشید و به راحتی قابل مشاهده بود. و این یک مثالی بود که استاد ما برای ما اونجا آورد که ببینید چطور ما میتونیم حتی موجودات زنده جدیدی بسازیم، البته از موجودات قبلی. خب منم قاعدتا باور کرده بودم همه اینا رو و همه اون چیزایی رو که میشنیدم از جامعه علمی غالب بتونم بگم باور میکردم، تا اینکه مستندهای مختلف دیگه رو نگاه کردم به نام مثلا Forbidden Archaeology، باستانشناسی ممنوعه، که نشون میده بعضی از کشفیات اجازه ندارن پخش بشن یا به مردم اجازه داده نمیشه که، یا حتی دانشمندا اجازه داده نمیشه که در مورد اون کشفیات حرف بزنند. و وقتی بیشتر و بیشتر تحقیق کردم در مورد تکامل متوجه شدم که اولا خیلی انسان‌های عاقل تحصیل کرده هستن که با نظریه تکامل مشکل دارن و ثانیاً که نظریه تکامل خیلی مبهم و گنگ مطرح میشه معمولاً و اگه دقیق بخوام مطرحش کنن میلنگه و به شدت هم میلنگه. بنابراین این جلسه انشالله قصد دارم اون جاهایی که نظریه تکامل صحیحه رو بیان کنم و اون جاهای اصلی که ادعاهای بزرگ و اساسی پیروان دین داروینیسمه آیا اونها هم صحیح هست یا نه اونا رو هم مطرح میکنم. در ابتدا پرسش رو پاسخ بدیم که آیا واقعا هیچ انسان تحصیل کرده عاقلی با تکامل داروینی مخالف نیست؟ یعنی اون ادعای پروفسور ریچارد داکینز صحیحه یا نه؟ با هم ببینیم. Well, the claim that all skeptics about Darwinian orthodoxy or Christian fundamentalists stands refuted by me. It's obviously not true. I'm neither Christian nor a fundamentalist. But lots and lots of people are skeptical in the scientific community. I know dozens of mathematicians who scratch their head and say, you guys think this is the way life originated? It's absolutely a preposterous theory. And many, many very significant figures. John von Neumann, one of the great mathematicians of the 20th century, just laughed at Darwinian theory. He hooted at it. So it's perfectly absurd. This is a point in a polemical dispute. It's not a reasonable standard of criticism. Opposition to Darwinian theory is, I wouldn't say widespread, but there's a consistent group of people, among mathematicians, among physicists, among some very good speculative biologists, who simply don't accept it, don't even regard it as a scientific theory in any reasonable sense. بله، ایشون پروفسور دیوید بلینسکی هستند که یک حقیقت رو میگن که واقعاً فرگشت در اصطلاح دقیق یک نظریه علمی نیست، بلکه یک نظریه تخیلی میتونه باشه یا حد اکثر یک فرضیه باشه. خب پس دیدیم که انسان‌های عاقل تحصیل کرده کم نیستند که با نظریه داروین مشکلات اساسی دارن و الان می‌خوایم بیان کنیم که چه مشکلاتی دارن. ولی قبل از اون ممکن شما بپرسید فرگشت چیست؟ من میخوام از یکی از معتبرترین شبکه‌هایی که مبانی مربوط به تکامل و فرگشت و خدا ناباوری علمی رو که ادعا میکنند رو توضیح میده راجع به فرگشت اول بشنویم با هم، بعد من جزئیات بیشتری در موردش انشالله توضیح خواهم داد. Biological evolution is any change in the heritable traits
within a population across generations. All healthy living things can make copies of themselves, but they do so imperfectly. Small variations can add up over generations to create dramatic differences in the body form and function of living creatures. Evidence overwhelmingly suggests that all life on Earth is related. So remember, next time you invite family and friends over for a holiday feast, you're actually just inviting family. That includes the turkey and the pumpkin in the pumpkin pie. بله، دیدین که نظریه تکامل رو خیلی خلاصه از زبون یک معتقد به این دین براتون آوردم و یه سری نکاتی رو مطرح کردم که اینا نکات علمی هست، یعنی تعریف دقیق علمی بود که در تکست بوک ها هم نوشته. توضیح بیشتری میدم که چیه و نتیجهش رو که دیدید، گفت شما و اون کدو تنبل با همدیگه فامیل هستید، چون که از یک ریشه اومدید و یک جد مشترک دارید. خب برای اینکه ببینید فرگشت که تکامل دقیقاً چیه، یه سری واژه‌هایی هستش که باید مطرح کنیم. اولا واژه فرگشت یا evolution یا تکامل. اینجوری گفتن که هر تغییری در صفات ارثی جمعیتی طی نسل‌های پیاپی است. خب بله، این چیز واضحه و فکر کنم هیچ کسی هم ردش نکنه که شما فرزندتون با شما یه تغییراتی داره، یعنی این کپی برابر اصل شما نیست و این میگه که در نسل‌های نوه شما هم با شما فرق داره و با فرزندتون هم فرق داره و فرزند اونم باز همینطور با همین پدرانش فرق داره و این میشه هر در صفات ارثی. پس اگر فقط این رو بگیریم به عنوان اِوولوشن یا فرگشت، هیچ کسی باهاش مخالفتی نداره. همه میدونند که فرزندان با پدر و مادر تفاوت‌هایی دارن در صفات ارثی هم. تغییرات در تبار یا descent with modification، یعنی به ارث رسیدن صفات والدین به نسل بعدی با کمی تغییرات کاملا تصادفی، یعنی جهش ژنتیکی یا میوتیشن در آن صفات. این یعنی که فرزند هر موجودی نه فقط ویژگی ها یا صفاتی که از والدینش داره در بدنش موجوده، بلکه یه سری چیزایی رو داره که نه پدرش داره نه مادرش داره، یعنی هیچ کدوم از والدینش یا والدش عین اون نبوده، یعنی تغییرات ژنتیکی داشته. جهش ژنتیکی کاملا تصادفی ممکنه داشته باشه. اینم یک موتور محرکه در حقیقت نظریه داروینه و میگه اگه اینو شما حذف کنید کلا نظریه داروین نابود میشه. انتخاب طبیعیه. پس این دوتا هست. البته یه سری موارد دیگه هم هست ولی این دوتا اصلی ترین موارد نظریه داروین هستن که انتخاب طبیعی یا natural selection فرایندی که در طی نسل‌های پیاپی سبب شیوع آن دسته از صفات ارثی می شود که احتمال زنده ماندن و موفقیت زاده ولد یک ارگانیسم را در یک جمعیت افزایش میدن. یعنی اینکه اگر یکی از این تغییرات همه فرزندان همه موجوداتی که تو اون جمع هستن، فرض کنید هر کدومشون یه سری تغییرات رندوم ژنتیکی دارن، هر کدومشون یه ویژگی داره که با بقیه تفاوت میکنه. طبیعت و شرایط محیط یک سری از اونها رو برتری میده به بقیهشون و بقیهشون از بین میرن و یا به سن زاد و ولد نمیرسن. پس در نتیجه اون تغییری که ژنشون کرده احتمال اینکه به نسل بعدی داده بشه دیگه وجود نداره، مگر اینکه دوباره به صورت جهش بیاد و بعد خب دوباره هم از بین خواهد رفت. پس اون کسا این در حقیقت میشه قانون بقای اصلح. اما یه واژه دیگه هم هستش که من دوست دارم اینجا بهش اشاره کنم ولی داروینیستا خیلی دوست ندارن روی این تاکید کنن، هرچند که اینم تو کتابشون وجود داره. میبینید تعریفی خیلی نزدیک به فرگشت که میگه سازگاری چیه؟ صفتی وراثتی با نقشی خاص در زندگی یک ارگانیسم که توسط انتخاب طبیعی حفظ شده یا تکامل می‌یابد. در تبت در جایی هستش که یک روستایی هست که خیلی در ارتفاع بالاییه و اونجا اکسیژن خیلی غلظتش پایین‌تره و ما انسان‌هایی که در اون شرایط عادت نداریم اگر بریم اونجا یه مدتی باشیم سطح خون اکسیژن خونمون میاد پایین، خونمون سمی میشه و بعد میمیریم به همین راحتی. و خیلی از توریستایی که اونجا میرن هم میمیرن ولی مردم اونجا دارن زندگی میکنن و این مشکلی نداره. اونا به اونجا میگن چی؟ خو گرفتن. یا سازگاری که نوشتم یعنی خو گرفتن، عادت کردن. و این عادت کردن یه چیز واقعیه که از تغییرهای کوچیکیه که
اونجا رخ میده و مردم اونجا عادت کردن که با اون مقدار کم اکسیژن در هوا بتونن زندگی کنن. ولی ما چون عادت نداریم اونجا برامون کشنده میتونه باشه. اما این تفاوت داره با این که ما بیایم بگیم اونا دیگه آدم نیستن. نه، اونا یه سری آدمایی هستن که عادت کردن تو اون اکسیژن زندگی کنن. همچنین برای همه موجودات دیگه این سازگاری هم هست که این یه واقعیتیه که انکارپذیر نیست و هیچ کسی هم که منطقی باشه باش مخالفتی نداره. مثلا رنگ پوست ما آدما با توسط شرایطمون بوده که ما بهش خو گرفتیم، سازگار شده، در ژنمون رفته و در نسلمون انتقال مییابه. این میشه سازگاری که ما هنوز آدمیم ولی آدمای مختلف، هممون هم حتی با هم دیگه میتونیم تولید مثل کنیم. یعنی یک سیاه پوست با یک سرخ پوست با یک سفید پوست با یک زرد پوست، همه میتونن تولید مثل کنن با هم دیگه. خب اما بریم ببینیم انتخاب طبیعی چیه. Natural selection is the process by which random evolutionary changes are selected for by nature in a consistent, orderly, non-random way. Through the process of descent with modification, new traits are randomly produced. Nature then carefully decides which of those new traits to keep. Positive changes add up over multiple generations. Negative traits are quickly discarded. Through this simple, ongoing process, nature, even though it does not have a thinking mind, is capable of producing incredibly complex and beautiful creations. و دیدین که انتخاب طبیعی ادعا کردن که چند تا سوسک اگه بچه‌هاش هر کدوم رنگ‌های مختلفی داشته باشن، که نمیدونم آیا همچین چیزی واقعا امکان داره یا نه، یه بچه‌ش قهوه‌ای، یه بچه‌ش سبز کمرنگی، بچه‌ش سبز پررنگ، اون موقع اونایی میمونن که بیشتر رنگ برگ اون درختایی هستن که اینا روش زندگی میکنن. با همدیگه بعضی از ایراداتی که پروفسور برلینسکی دسته‌بندی کرده گوش میکنیم. It's tough to say because we're not dealing with a theory in any sense in which, say, a physicist would recognize the theory. We're dealing with a collection of anecdotes, a certain point of view, a series of hunches. I would say that the most outstanding, the salient points are, first of all, the fossil record, which is simply mystifying. We can't make much sense of the fossil record. It does not sustain any kind of Darwinian prediction that can be intelligently derived from Darwinian theory, and it doesn't seem to sustain anything else as far as I can see. It's a perfectly mystifying record. That's one obvious point. I'm not talking just about the Cambrian explosion, I'm talking about everything that doesn't make a whole lot of sense in the fossil record. انشاءالله نشونتون خواهم داد که فسیل ها صرفاً یه سری استخوان یا بقایای استخوان‌های یک سری موجودات زنده‌ای هستن که در قبل مردند و اینکه آیا اینا پدر جد کی بودن یا نبودن دیگه همه میره تو بنیان‌های تخیل و چه ویژگی‌هایی داشتن میره اینکه شما چه باوری دارید و بعد از اون میخواید برای باورتون استفاده کنید. در حقیقت نشونتون خواهم داد که این فسیل‌هایی که داروینیستا برای تئوریشون دارن، تئوری بنیادین دینشون دارن ارائه میدن، بر علیه خودشون استفاده شد. در همین جلسه انشاءالله نشون خواهم داد. Second point, we have never been able in any way theoretically to examine the central Darwinian claim that natural selection and random variation can account for a great deal of complexity. If you look at the history of physics, for example, what did Newton do in the 17th century? He said, well, the planets are being attracted to the sun by a force. It's not any kind of force, it's a inverse square force. And then he went and showed that if you make that assumption, the result will be an orbit that conforms exactly to the observed orbit, say, of the Earth or of Mars. It will be a conic section. And then he proved the converse, that if it's a conic section, the planets must be attracted to a central source by an inverse square law. There is nothing like that in biology, in Darwinian theory. A kind of a canonical demonstration that this mechanism, random variation, natural selection, is adequate to the generation of this level of complexity. From the point of view of the serious sciences, without that kind of a demonstration, one is completely adrift. You have no idea whether the mechanism is adequate for its intended purposes. This is the second point. و این واقعیتیه که هیچ کسی نمیتونه بیاد و مثل اونجوری که فیزیک اثبات کرده، چون خیلی عادت دارن داروینیستا میگن آره شما به جاذبه اعتقاد ندارید چون که نظریه است. نه، اولا جاذبه قانونه، نظریه نیست.
جاذبه قانونه، به دلیل اینکه صدها، هزاران، میلیون ها بار در طول تاریخ مشاهده شده، آزمایش شده، بررسی شده، اندازه‌گیری شده، قانوناش دقیق اومده بیرون، شبیه سازی شده و ما با همین قوانین تونستیم تا ماه بریم. ولی برای تکامل نشونتون خواهم داد که برای ادعایی که میکنند و یک ادعای خاصشون که فوق‌العاده ادعای بزرگه و مطلقاً هیچ شاهد و هیچ دلیلی ندارن براش جز تخیلشون، اونم تکامل گونه‌های مختلف از همدیگه است. اصلا نمیشه اینو با فیزیک مقایسه کرد. مثلا یه همچین آزمایشایی که نیوتن انجام داد، این هم دلیل دوم در ایرادی که به چیزی که حتی نظریه علمی هم نمیشه روش گذاشت، یعنی داروینیسم، وارده. Third evidential piece of the puzzle. Look, you turn to the serious sciences, you turn to general relativity or quantum mechanics. I can program a computer with the equations of general relativity or with the equations of quantum mechanics, and I can say, all right, what are the consequences? I can actually see the consequences emerge in a simulation. We can't do any of this in biology, and that should prompt any reasonable person to ask, why not? If this is such a simple mechanism which can easily be programmed on a computer, how come we can't set up a computer and create something of biological-like complexity? How come we cannot see the unfolding of an evolutionary process the way we can see the unfolding of an evolutionary process in physics? This is a very serious question. I've looked at all the genetic algorithms. I'm trying to write a genetic algorithm myself, and the sheer fact is, without a tremendous amount of very special manipulation and ad hoc constraints, the computer is not going to generate anything realistic if it uses Darwinian mechanisms, and it will generate something realistic only if it doesn't use Darwinian mechanisms. This is an important point. 50 years after the computer revolution began, we have a splendid tool for assessing the intelligibility and viability of Darwinian theory, and everything that we know, I think this is the uniform experience of anyone working in genetic algorithms, indicates these mechanisms will not work. They will not work for their intended purposes. بله، خود من هم با الگوریتم ژنتیک کار کردم و برنامه‌هایی با این الگوریتم نوشتم. واقعیت اینه که باید برای یک مسئله خاص اون کروموزوم‌ها رو طوری تعیین کنیم و بعد قابلیت تغییر دادن و تغییر کردن و مفهوم اون رو و تابع هدف و همینا رو به قدری دقیق تعیین کنیم و بعد یه رنجی هم برای رندوم تغییر کردنشون قرار بدیم که شاید بعد از هزاران یا چندین تلاش و مختلف و تعدادی پاپولیشن مشخص و بعد از چندین نسل به نقطه ماکسیموم مطلق یا نسبی بتونن تو اون مسئله خاص برسه. ولی اگر پیش‌فرضاتون رو یکم اشتباه بذارید یا یه ذره بذارید به عهده خودش، در حقیقت یعنی شما فقط ژنا رو تعیین کنید و اجازه بدید که تعداد ژنا تغییر کنه تو هر کروموزوم و اجازه بدید که فرآیندهای کراس اوور و میوتیشن آزادانه رخ بدند، اصلا دایورژ بکنه، کلا نمیتونید شما مسئله رو حل کنید مگه خیلی شانسی. And finally, there's the utter absence of laboratory evidence. I mean, random variation, natural selection, we should be able to start manipulating organisms. When we look at dogs, no matter how far back we go, it's dogs. When we look at bacteria, no matter what we do, they stay bugs. They don't change in their fundamental nature. There seems to be some sort of an inherent species limitation, and we have no good explanation for this in terms of Darwinian theory. We should have far more flexibility, far more plasticity under laboratory conditions than we actually do if Darwinian theory or anything like that were correct. What we see in nature, what we see in the laboratory, is very highly bounded variation, cyclic variation, as for example finch beaks in the Galapagos Island. That's about all we see. Small variations. Why is that if Darwinian theory is correct? These are evidentiary points that I think need to be stressed, need to be examined openly, honestly. And they never are, of course. Never are. هیچ داده اگه واقعا میشد مثلا شما یه کدو رو بگیرید و یا یه موجودی رو بگیرید و اونو تغییر بدید به یه موجود دیگه که از نظر گونه هم فرق میکنه و میگیم این اتفاق تو طبیعت میلیون ها بار و صدها میلیون بار افتاده و از یه موجودی به یه موجود دیگه رسیدیم.
خب چرا نتونیم تو آزمایشگاه اون کار انجام بدیم؟ چرا نتونیم تو کامپیوتر شبیه سازی کنیم یا همچین چیزی رو؟ حتی در صورتی که برای قوانین فیزیک و ریاضی که علم هستن همه این کارا به راحتی اتفاق میفته، چون قوانین مشخصه. وقتی این اون قوانین رو میدیم به کامپیوتر، خروجیش چی میشه؟ خروجیش میشه همون چیزی که ما تو دنیای واقعیمون میبینیم. به راحتی باید بشه که ما یه تکسلولی زنده یا یه RNA، یک DNA بدیم به کامپیوتر و به ما یه موجود خیلی پیچیده در حد پیچیدگی خود ما آدما تحویل بده که حتی شاید عاقلانه فکر کنه. الان کامپیوترها انقدر قویان که میتونن هزاران سال شبیه سازی مثلا از زمان بی بنگ به این ور رو در زمان خیلی کمی انجام بدن. همچنین میتونه تکامل رو هم شبیه سازی کنه اگر یه همچین چیزی علمی و واقعی بود. چون که هیچ دلیل علمی برای نشان دادن و اثبات تغییر گونه ها از یه موجود به یه موجود دیگه وجود نداره، نه در شواهد فسیلی، نه در آزمایشگاه، نه در شبیه سازی. باید شما به این باور داشته باشید، ندیده نشده. همینه که گفتم بهتون رو کورکورانه ایمان بهش بیارید. به این دلیل ما میگیم که فرگشت یک دینه. Once in a while I get people that really, that claim they don't believe in evolution. And my response generally is, why not? Really, why not? You guys believe 20 billion years ago there was a big bang where nothing exploded and produced everything. 4.6 billion years ago the earth cooled down, made a hard rocky crust. It rained on the rocks for millions of years, turned them into soup, and the soup came alive 3 billion years ago. Found somebody to marry, and something to eat, of course, and slowly evolved into everything we see today. There are some lies in our science books. Taught it for 15 years. Even though I'm not teaching it anymore, I still like to study. It's so many neat things to learn. And we're going to cover some of that tonight. I'm not against science, I'm not against schools, I'm not against teachers. Because most of them don't know what they believe. You have to tell them. نکته اینجاست که بسیاری از کسایی که حتی دارن تدریس میکنن این مبانی اِوولوشن و تکامل رو، خودشون نمیدونن که کجاهای قضیه میلنگه یا نرفتن تحقیق کنن و باید بهشون گفته بشه. دانشجوها به خصوص دین تعریفش چیه و چرا ما میگیم فرگشت یک دینه؟ دین که به آن آیین و کیش نیز گفته می شود در لغت به معنای راه و روش تعبیر شده که بر این اساس می توان آن را به راه و روشی که افراد انسان برای زندگی خود اختیار می کنند تعبیر نمود. پس این راه و روش هستیم. و یعنی چی؟ در اصطلاح همچنین دین در اصطلاح یک جهانبینی و مجموعه ای از باورهاست که می کوشد چی؟ توضیحی برای یک رشته از پرسش‌ها که در طول زندگی بشر برای او مطرح می‌شود، مانند چگونگی پدید آمدن اشیا و جانداران و کیفیت آغاز و پایان احتمالی چیزها و چگونگی زیستن یا حیات ارائه دهد. خب دقیقاً این داروینیسم همینه. داره میگه که بعد از اینکه زمین خنک شد، بارون اومد و یه دریایی تشکیل شد و بعد پر از مواد عالی بود. بعد بهش میگن که پرایموردیال سوپ. بعد اینا به همدیگه رندوم برخورد میکردن مواد توی این برای میلیون ها سال تا اینکه این همه چی درست شد، یهو شد یه موجود زنده. بعد از دریا اومد بیرون، اومد شد کل موجودات خشکی. بعد دوباره بعضیشون برگشتن تو آب شدن پستانداران دریا و بعد در نهایت هم تکامل یافت به دایناسورها و ما و کدو و درخت و همه چی. آیا شواهدی برای اینا دارن؟ مطلقاً شواهد علمی ندارن. حتی شواهد فسیلی نشونتون خواهم داد انشاءالله. فرگشت یک دینه. این رو اثبات خواهیم کرد. They teach the kids it all started with a big bang 20 billion years ago. What exploded? This is what the textbooks teach. Before the Big Bang, there was nothing, literally nothing, an infinitesimal nugget of space. And then something happened, triggering the most colossal explosion in history. Yes, boys and girls, you see, nothing exploded and here we are. مثلا اینکه گفته بشه هیچ چیز منفجر شد، از نظر دانشمندان هیچ ایرادی نداره. اما اگر بگیم که خدا خلق کرد، این ایراد داره، علمی نیست. هرچند الان میگن که بله اصلا چیزی به اسم هیچ وجود نداره و کوانتوم فلاکچویشنز داریم و اونجا اصلا هیچ مطلق وجود نداره، منفی و مثبت. ولی حتی تئوری که میگن اینه که میگه در یک محیط میتونه ماده و ضد ماده تشکیل بشه
ولی اگر اینطوری بود در لحظه بیگ بنگ باید همه ماده و ضد ماده همدیگر رو خنثی می‌کردن و تبدیل به انرژی می‌شدن. ولی این همه ماده در جهان وجود داره که همه اینها محصول اون بیگ بنگی و باید اینقدر ماده بیشتر از ضد ماده تولید می‌شده از اون فرآیندی که شما میگید همیشه داره اتفاق میفته و این رو نمیتونید توجیه کنید، ولی اینو میپذیرید، منطقیه براتون، کاملا قابل قبوله. ولی اگر بگیم یه خالقی این رو هدایت کرده یا خلق کرده یا این نظام رو ساخته، این میشه نظریه دینی. ولی اونی که شما میگید بدون هیچ شواهد و دلیلی، اون نمیشه نظریه دینی، اونم نظریه دینیه. So I asked this professor if I could ask him some questions about the Big Bang. I said, where did all this matter come from? He said, well, we don't know that for sure. I said, well, sir, would you please tell me where the laws came from? The universe is run by laws, gravity, centrifugal force, inertia. Who gave the laws? He said, we don't know that either. I said, sir, could you tell me where the energy came from? You know, it takes energy to make a Big Bang. Who bought the gas to run this machine anyway? He said, we don't know that either. If I told you that I believe God created the heaven and the earth like the Bible teaches, you're going to say, and where did God come from? And I don't know. But you said, well, we don't know that for sure. We don't know that either. Don't tell me my theory is religious and yours is science. Oh, no, sir, they're both religious. Evolution is a religion. You have to believe. So I asked the professor, where did the matter come from? He said, I don't know. So basically, I believe in the beginning God, and you believe in the beginning dirt. پس اگر قرار باشه که برای ادعای هیچ گونه شواهد علمی قابل مشاهده، قابل آزمایش علمی با روش علمی وجود نداشته باشه، بهش بگن دین، همونجوری که من میگم خدا رو بیار ببینم اگه راست میگی، بیار آزمایش کنم، و میگیم خدا اینجوری نیست که بتونی روش آزمایش کنی، میگه پس تو دین داری و تو یه ایمان کور داری، عقیدت به درد نخوره. ولی خودشون دقیقاً همین ادعا رو میکنن که ماده بیشتر از ضد ماده مثلا تولید شده، یا نه مثلا الکی زندگی تولید شده و بعد اون زندگی که تولید شده تک سلولی شده، اون تک سلول حالا به قدری پیچیده است که نمیشه حد براش تصور کرد. یک موجود تک سلولی فوق العاده پیچیده است، فقط یه مکانیزم نداره، فقط یه چند تا تاس نبوده که کنار هم قرار بشه افتاده باشه و بعد تکامل یافته، روش‌های مختلف پیدا کرده، حیوانات مختلف شده ما، و همش هم رندوم، بدون اتفاقی، بدون اینکه یک نیروی هدایتگر یا برنامه‌ای برای این روند حتی داشته باشه، همه چی به صورت شانسی و اتفاقی. خب برای هیچ کدوم از این ادعاهاتون نقاط کلیدی و بزرگ و اساسی و حیاتیش شواهد علمی قابل مشاهده علمی و آزمایش ندارید. پس مال شما هم دینه، به این دلیلی که ما میگیم شما دین تکامل یا دین داروینیسم یا دین آتئیسم دارید. Charles Darwin was disciplined. I mean, he did these extraordinary experiments, this series of experiments. Then they're going to tell the kids, well, we have evidence for this theory. Charlie Darwin stopped off at these islands right there called the Galapagos Islands. Charlie studied the birds very carefully and said, you know what, I think all these birds had a common ancestor. I bet you're right, Charlie. It was a bird. You see 14 kinds of birds and you conclude that birds and bananas are related. بله. نکته زیبا اینه که چارلز داروین رفتش تو جزایر گالاپاگوس. 18 جزیره مجزا هستند که تو هر کدوم از اونا یه سری ویژگی‌های مختلفی هست از گیاهانی که اونجا رشد میکنن و در نتیجه حیواناتی که اونجا هستند متفاوت بودن. مثلا اگر دانه‌های کوچیکی بودن یا بزرگی بودن یا در درون یه مثلا میوه‌ای بودن، نوک فنچ هایی که اونجا بوده بسته به اون غذایی که میخوردن فرق داشته با هم دیگه. بعد داروین نتیجه گرفته که بله، کدو تنبل و شما از یه موجود نشأت گرفتید، یه جد مشترک دارید، یا به قول ایشون پرنده، عقاب و موز یه جد مشترک داره. خب بله، جد مشترک همه اون فنچا میتونسته یه پرنده دیگه باشه، نه یه قورباغه، نه یه تک سلولی دیگه. هیچ دلیلی و شواهدی برای این نداری. میتونی بگی اینا ادپتیشن رخ داده، نه اون چیزی که اینا میگن. من اون ادپتیشن رو اینجا از قصد آوردم که نشونتون بدم. اینا عادت کردن، خو گرفتن که نوکشون تغییر کرده که بتونن اون غذای مورد علاقهشون رو بیشتر راحت‌تر بخورن. این میشه خو گرفتن، میشه ادپتیشن. نمیشه یک موجودی بشه یه موجود دیگه، نمیشه یک موجودی بشه خیار یه پسرش دیگهش بشه دایناسور.
یا پرنده یا آدم، یکی دیگهش میشه کدو تنبل. هیچ شواهدی برای این ندارن. بله جد همه اون پرنده ها پرنده ای بوده قطعاً. شما هیچ دلیلی ندارید برای اینکه بگید غیر پرنده بوده. پس این دین شماست. Here are these ancient dinosaur bones or fossils. They tell the kids they have evidence of evolution from fossils. I don't think so. If you find a fossil in the dirt, all you know is it died. You don't know that it had any kids. And you sure don't know that it had different kids. You bring in a bone to the judge. Judge, I found this bone in the dirt. This is the ancestor of all the humans today. They would laugh at you. You don't know that that's the ancestor of anybody. And why on earth would you think a bone in the dirt can do something animals today cannot do? و جالب اینجاست که شواهد فسیلی فقط با تخیله که میتونه به تکامل بیاد. یعنی اگه شما اول به تکامل اعتقاد داشته باشی میتونی بری این فسیلا رو نگاه کنی و از روش بگی خب آره این تکامل. و اگه به هزار تا چیز دیگه هم باور داشته باشی میتونی از همون فسیلا نظر خودتو بگیری. مثل این میمونه که شما اول یه عقیده‌ای داری، بعد میری با اون عقیدت چیزی رو نگاه میکنی و اینو به عنوان اون قسمت‌هایش که به دردت میخوره رو استفاده میکنی. یا حتی جالبه که بدونید بعضی از فسیلایی رو که با نظریه تکامل جور نبوده رو رد کردند یا کلا نابود کردن. Even Stephen Gould admitted the absence of fossil evidence for intermediary stages is a persistent and nagging problem for evolution. See what's happened, these guys have looked for missing links in the fossil record. They can't find any, and so they say, well, maybe evolution happened so fast it wasn't preserved. Maybe a reptile laid an egg and a bird hatched out. Well, who did that bird marry? This process that brought us to be is billions of years old. It happens very fast. دقت کردی در یک جا میاد میگه میلیاردها سال طول میکشه که این پروسه اتفاق بیفته تکامل، و یه جای دیگه میاد دیگه very very fast. با هم دیگه دقت کنیم این صداشون رو هم دیگه میذاریم. Billions of years fast. خب یه نکته دیگه هم هستش در مورد زمانگذاری که میکنن. خب برای اینکه بیان بگن که این میلیاردها ساله یه ابزارهایی دارن. مهمترین ابزارشون زمانسنجی رادیومتریکه. فرض کنید که اگر یه ماده‌ای، حالا ماده رادیواکتیو که خود به خود شکافته میشه به ماده‌های سبکتر، مثلا اینجا میتونه اورانیوم باشه که تبدیل میشه به سرب. اون چیزی که اینا میگن اگر توی این سنگ یه سنگی پیدا میکنن و بعد میان نسبت اورانیوم به سربش رو در نظر میگیرن، میگن اگر این سرب از این اورانیوم اومده باشه، خب میتونیم از نسبت سرب ها به اورانیوم بگیریم که چه قدر طول کشیده که این از کلش اورانیوم تبدیل بشه به این مقدار سرب اورانیوم، چون مقدار نیمه عمر یا سرعت تبدیل شدن اورانیوم به سرب رو هم میدونیم. ولی برای اینکه ما بتونیم این محاسبه رو انجام بدیم باید 3 تا پیش‌فرض بذاریم. بهترین مثال براش زدن این ساعت شنیه که فکر کنید یه ساعت شنی میایم میبینیم که تو اتاق یه ساعت شنی هست و نگاه میکنیم میبینیم که خب داره با یک نرخ خاصی شن از بالا میریزه پایین و بعد حجم شنی که پایینه رو نگاه میکنیم و حجم شن بالا رو هم داریم، نرخ هم داریم، میتونیم بگیم که چه زمانی این ساعت شنی برگشته، به شرطی که یک مطمئن باشیم که از اول ساعت شنی و زمانی که برگشته کل شنش تو قسمت بالا بوده، نه اینکه نصفه بوده بعد برش گردوندن. این یه پیش‌فرضه. یعنی باید فرض کنیم که تمام ماده رادیواکتیو پدر در همون ابتدا کامل حضور داشته و هیچ ماده فرزندی که از نتیجه رادیواکتیویته، فعالیت رادیواکتیویته اون حاصل میشه از اول درش وجود نداشته. 2 فرض کردیم که این نرخ نرخ تبدیل یا سرعت ریختن شن به پایین در طول زمان که حالا چندین میلیارد سال هم هست یکسان بوده. ممکنه بعضی وقتا بیشتر باشه یا بعضی جاها بیشتر باشه، به خصوص رو کره زمین، مثلا نزدیک آتشفشان باشه یا جاهای مختلفی باشه. آیا در خورشید یه تو اون زمان خاصی در این چندین میلیارد سال یه انفجاری رخ داده باشه، بعد آثار اون بیاد روی زمین امواجش و بعد اینو تغییر داده یا نداده، اینم نمیدونیم. فرض میکنیم اینم یکیه. و فرض دیگه اینه که تمام اون اتم هایی که فرزند هستن رو فرض میکنیم که از همون والدشون که تو بالا بوده تولید شدن. ممکنه یه نفر بیاد این پایین شن بریزه از بیرون،
شما نمیدونید، ممکن از بیرون هم روی این شن ریخته باشن یا یه مقدار از شنای اینو برداشته باشن یه فرد دیگه از پایین، و شما نمیتونید این رو بدونید. تو گذشته سالیان میتونید خیلی خیلی یعنی در حد چند ده میلیون سال، چند صد میلیون سال جابجا حساب کنید اگه یکی از این فرض‌هاتون اشتباه باشه. Here's radioactivity. We're going to tell the kids in the late 1940s they invented carbon dating. We're going to explain a little bit about radiometric dating and how it's supposed to work, and then show you that it does not work, okay? It sounds good, but there are some assumptions that mess everything up. If we had walked into a room and found a candle burning on the table, and I asked you the question, when was it lit? You say, I don't know, Mr. Hovind, it's burning when I got here. Okay, well then let's do some empirical science. Let's measure the height of the candle. Suppose the candle is 7 inches tall. Who can tell me when it was lit? Okay, nobody. Let's do some more empirical science. Let's measure the rate of burn. Suppose we determine it's burning an inch an hour. When was it lit? You're going to have a hard time telling me unless you're willing to make some assumptions. You find a fossil in the dirt. You can measure how much C14 is in it. Very accurately, by the way. And you can measure how fast it's decaying. That's just like measuring the height of your candle and how fast it's burning. Now, when did that animal die? You don't have a clue. Here's what you ought to consider about carbon dating. Samples of known age, it doesn't work. If it's a sample of unknown age, it is assumed to work. It's just really a hard thing. It's really a hard thing. Your world just becomes fantastically complicated when you don't believe in evolution. Freshly killed seal, carbon dated 1,300 years old. Shells from living snails, carbon dated 27,000 years old. Living penguins, carbon dated 8,000 years old. One part of Dima was 40,000 years old, another part was 26,000, and the wood next to it is 9,000. Then they tell the kids about the geologic column. They say each of the layers is a different age, you know, Cenozoic, Mesozoic, Paleozoic, Archeozoic, all them zoic boys. Now if you get a petrified tree standing up, running through different rock layers, I don't think it's smart to say those layers are vastly different ages. Those trees did not get slowly covered by the sediments over millions of years. They would rot and fall down. Crazy. It just می‌بینید که مثال خوبی زدن از شمع، این که ما نمیدونیم که شمع چه زمانی روشن شده. اگه اندازش و سرعت سوختنش رو بدونیم نمیتونیم دقیق بدونیم که چه زمانی روشن شده. و همونطور که در این جمع مثال زدن، پنگوئنای زنده رو با این روش اومدن گفتن 8000 سال پیشن اینا، یا یه فسیل پیدا کردن از یه قسمتش شد 10,000 سال پیش، از یه قسمت دیگه شد 20,000 سال پیش. ببینیم که در مورد فرگشت بعضی از دانشمندان چی میگن، که واقعیت هم اینه که این یک جوکی بیش نخواهد بود. با این دقتی که با این حجم وسیعی که داره روش تبلیغ میشه، گفتم خو گرفتن و ادپتیشن هیچ کسی باهاش مخالفت نداره، یا تغییر نسل اندر نسل. بله، هر فرزندی با پدر و مادرش فرق میکنه و این یک واقعیت قابل مشاهده است، مثل جاذبه. ولی اینکه یه موجودی بشه یه موجود دیگه‌ای که نمیتونسته با اون موجود قبلی دیگه حتی زاد و ولد بکنه، یعنی یه موجود کاملا متفاوت، مثلا مثل کدو تنبل و انسان، هیچ شواهد علمی برای این وجود نداره. if you want to deny evolution, that's fine. But don't make your kids do it, because we need them. And that's where the problem comes in. Okay? If you want to believe in the Big Bang, just enjoy yourself, but keep your religion at home. The Russian atheist astronomer came to America and spoke at one of the universities, and he started off his speech, he said, folks, either there is a God or there isn't. Both possibilities are frightening. If there is no God, we're in trouble. We're hurtling through space around the sun right now at 66,000 miles an hour, and nobody's in charge. That's a scary thought. But if God made the world, he owns it. That means he makes the rules. You see, if there is a God, we better find out who he is, and find out what he wants, and do what he says. Malcolm Muggeridge said, I am convinced the theory of evolution, especially the extent to which it's been applied, will be one of the great jokes in the history books of the future. این حجمه‌ای که در تبلیغ تکامل هست
به خصوص تکامل گونه که گونه یه موجودی بشه یه موجود دیگه که هیچ شاهد علمی براش وجود نداره و تا آخر این برنامه رو ببینید انشالله گزارش خیلی خوبی در مورد این دارم. واقعا میتونه در آینده نگاه کنید ببینید چه عقیده هایی داشتن اینا، چه مثلا فکر میکردن زمین صافه، چقدر بدوی فکر میکردن. اما خیلی از اینها گفتم تبلیغات زیادی میکنن و خیلی هم باور میکنن. اغلب کسایی که باور میکنن اونایی هستن که تحقیق درست نمیکنن، بیشترشون از عوام هستن، از مردمی هستن که یا یه ذره میدونن تکامل چیه یا یه ذره فقط مقاله های پیامبران دین داروینیسم یا خدایان دین داروینیسم که دانشمندان این دین هستند رو هرچی اونا بگن اینو باور میکنن. میگن که آره ما شواهد داریم از فسیلا که آدما از با میمونا جد مشترک داشتن. خب میگه خب پس داریم، تموم شد رفت، وحی منزله، چون دانشمندان نازلش کردن. بیشترشون اینجوری هم و وقتی باشون بحث میکنیم و منم خیلی بحث کردم با این دسته افراد چون که خودم دوره این تکامل گذروندم و از این ورم تحقیق کردم، خودم تحقیق جداگانه و آگاهیم خیلی بیشتر از خیلی از ایناست در مورد تکامل. وقتی باشون بحث میکنم هیچی نمیدونن، فقط تقلید کور میکنن، فقط کورکورانه پیروی میکنن، چون ازشون سوال میپرسی نمیتونن. از جمله همین آدمی که این پستو گذاشته در صفحه آتئیست ها یعنی خدا ناباورا و آگنوستیک ها یعنی ندانمگراها، اینا که میگن نمیدونن خدا هست یا نیست. حتی خیلی از این صفحات تو فیسبوک زیاده، تو خیلی هاشون من رفتم به محض اینکه درخواست عضویت دادم تو گروهشون، هم که دیدن اسم من عبدالله، سری منو ریجکت یعنی بن کردم، بلاک کردم بدون اینکه اصلا هیچی بگن. من درخواست دادم که تو اون گروه عضو بشم و بلاک شدم توسط ادمینشون. چندین بار این اتفاق افتاده. تو بعضی از گروهاشون هم که این اتفاق نیفتاده مثلا و اگه تونستم باهاشون بحث کنم در نهایت به این نتیجه رسیدم که هیچ حرفی برای زدن نداشتن، چون که اونا اطلاع نداشتن از حقیقت. ببینید یه پستی که اینجا گذاشته چیه راجع به فرگشت نهنگ و ببینیم آیا واقعا تکامل یک جوک هست یا نیست و آیا اینها میدونن یا نمیدونن که فقط الکی میخوان خدا رو بذارن کنار. خب ایرادی نداره میخوای بذاری کنار، ولی لااقل منطقی باش. اگه میخوای خدا رو بذاری کنار دلیلت باید حداقل منطقی باشه. اگه میخوای بگی خب خدای وجود نداره، آگنوستیک هستی، ایرادی نداره، ولی نیا بگو که من کورکورانه به هر چیزی که دانشمندا میگن ایمان دارم. فرگشت نهنگ یعنی تکامل نهنگ. میدونید که نهنگ یک پستانداره که در دریا زندگی میکنه و شش داره، یعنی که اگه زیر آب بمونه برای مدت خیلی زیاد نفس نکشه خفه میشه زیر آب، مثل ما آدما دقیقاً. و زیر آب بچه‌شو به دنیا میاره، تو شکمش حامله میشه و بچه‌شو به دنیا میاره و شیر میده به بچه‌ش، مثل دلفین همچنین. اینا برای همین میان میگن که پس این باید مثل حیوانات خشکی باشه و در نتیجه یه جدی داشته از حیوان خشکی، میبینید اینجا، و بعد این تغییر کرده شده این نهنگی که اینجا میبینید که میگه اجداد نهنگ امروزی پستانداران روی خشکی بودن، چون نهنگ هم پستانداره. در طول میلیون ها سال این موجودات به آبها زده اند. در تصویر مشاهده میکنید که نهنگ امروزی از اجداد خود لگن و پاهای عقبی را به ارث برده. با کمی دقت مشاهده خواهید کرد که پاهای جلویی اجداد نهنگ تبدیل به باله شدند که انگشتان آن به وضوح پیداست. این تصویرها نشون میده که به وضوح پیداست. نه این تبدیل به این باله شده، این از این ور رفته اون و یه جوری که انگار مثلا کل این فرایند و اینا شاهد بودن که آها ما دیدیم مثلا یه گرگی شده نهنگ. اسمش اصلا داره wolf to whale، میگن که آره از یه موجودی مثل گرگ گوشتخوار اومده. حالا بعضی دیگه میگن cow to whale، یعنی از یه موجود گیاهخواری مثل گاو رفته به نهنگ تبدیل شده. بعد میگه که دقت کنید، همچین میگه با کمی دقت مشاهده خواهید کرد انگار واقعا اینا پیداست. اینا فقط نقاشیه، نشونتون خواهم داد. از 55 میلیون سال پیش تا 10 میلیون سال پیش که نهنگ اومده. دقت کنید اینجا به اسم اینا، یکی دورودون رو میخوام نگاه کنیم که این موجود هست که اینجا کشیدن و یکی هم این موجود رو که پاکیستوس هست. این دوتا موجود رو دقت کنید. میخوایم بریم در کتب دیگه و در سایت های دیگه ببینیم که این دوتا آیا وجود دارن یا ندارن، یا آیا در جده این نوشته این جده اینه، این جده اینه، این جده اینه، این جده اینه، آیا در این راستا تغییراتی هم هست، ورژن‌های دیگه‌ای هم هست یا نیست. چون اگر بر مبنای شواهد فسیلی باشه باید فقط یه ورژن باشه، ولی این رو انشالله میخوایم با هم بررسی کنیم. سمت راست سیر تکاملی نهنگ از یک حیوان خشکی پیشنهاد شده توسط نقاشان خیال پرداز مختلف است. سمت راست و چپ هر کدومشون یه دونه است.
این میاد میگه که از یه همچین موجودی تبدیل شده به پاکیستوس که اینجا میبینیدش، این همون موجودیه که اون بالا نشونتون داده بودم، و بعد این تبدیل میشه به یه موجود مهم دیگه که اینجا رودوسیتوس هم این موجوده، و بعد این تبدیل شده به همون دورودون که این موجوده، و در نهایت هم به نهنگای امروزی. اما اگه از این ور نگاه کنیم، این پاکیستوس اینجا کشیدتش و بعد اومده پایینتر رودوسیتوس رو اینجا کشیده، دورودون رو این شکلی کشیده، و بعد میرسن به نهنگا و دلفینا که میبینید که میگه که اجداد خیلی دور این نهنگ در حقیقت با اسب آبی یکسان بوده. اما خب آیا فکر میکنید اولا این دوتا با هم دیگه فرق داره ترتیبشون، یعنی بعضی از موجوداتی که اینجا به عنوان پدر جد اون یکی بودن اینجا وجود ندارن، یا یه سری موجودات دیگه اینجا هستن که اونجا نیستن. این هم دوتا نقاشی دیگه از سیر تکاملی نهنگ از یک حیوان خشکی پیشنهاد شده توسط نقاشان خیال پرداز مختلف. اینجا دیگه نقاشیشون بهتر بوده یکم. سمت چپ رو نگاه کنید میبینید این پاکیستوس رو اینجا کشیده و بعد اینجا اومده تا نهنگ، و مثلا اون رودوسیتوس و اون دورودون نداره اصلا. این همونجور که میبینید یه سری موجودات دیگه هستن، و این یکی که اینجا نقاشی کشیده این ور رودوسیتوس رو کشیده و بعد اینجا دورودون رو کشیده و بعد میرسه به چند تا نهنگ مختلف که هر کدوم هم به یه شکل کشیدن. نقاشیاشون بهتره. خب اگر اینا یه موجود بودن، اگر از روی یه شواهد فسیلی دقیق مطالعه شده بودن، خب همه رو یه شکل میکشیدید که این هم یه شکل دیگه. این میاد میگه این پاکیستوسه که میاد تبدیل میشه به رودوسیتوس و بعد میرسه به این و بعد میرسن در نهایت به نهنگ. این هم یه دونه نقاشی دیگه که اینجا این پاکیستوسه و بعد این رودوسیتوسه و اینم دورودونه. دقت کنید اگه واقعا یه فسیل پیدا شده بود ببینید چقدر فرقه. یه موجوده، این داره میگه پاکیستوس این و اینم پاکیستوس، چقدر این دوتا با هم فرق دارن. اگر از روی شواهد فسیلی اینا رو کشیده بودن، شما فکر میکنید این پاهاش پره داشت و این مثل یک حیوان خشکی بود با یه سر بزرگ فقط، و اینجا این دستایی داره که حتی روش نمیتونه راه بره و این دستاش اندازه پاهاشه تقریبا. اگر شواهد فسیلی وجود داشت، آیا این دوتا موجودی که دوتا نقاش خیال پرداز میتونستن اینقدر دوتا نقاش بیارید که تصویر یه اسب بکشن؟ دقیقاً مثل هم میکشن. اون ساختار کلی بدنش، یکیشون نمیاد مثلا برای اسب بال بذاره، اون یکی بیاد برای اسب 4 تا پا بذاره، اون یکی تک شاخم براش بذاره، مگر اینکه اهل تخیل باشن و هیچ واقعیتی ندیده باشن. یا اینکه این همون حیوان پاکیستوسی که توی اون صفحه آتئیست‌های ایران گذاشته بودن. می‌بینید که اصلا اینجا چیه؟ نقاشی کشیده از یه سری تیکه‌های استخوان که مثلا انگار این تیکه‌ها واقعا پیدا شده. حتی این تیکه‌ها هم اینجوری پیدا نشده. که می‌بینید این کاملا با این هر دوتای اینا فرق داره. که این حتی با این دوتای دیگه هم فرق داره. پس هر کسی که نقاش بوده، اینو دانشمندان نکشیدن، نقاش ها کشیدن و نشونتون خواهم داد بازم انشالله. پس از این نقاش اومدن یه سری نقاشی کردن، گفتن که اینا جد شما، اینا جد همه حیوانان و شما هم باید بهشون ایمان بیارید دیگه به این نقاشی ها. چون اگر نقاشی نبود، اگه شواهد علمی بود، همونجوری گفتم عکس یه اسب با همه نقاشا یه جور میکشن فیزیک بدنشو، نه اینکه یکیشون این شکلی بکشن و یکیشون این شکلی. اینم یه نقاشی دیگه که اومده میگه که از این پاکیستوس رو این شکلی کشیده. دقت کنید باز دوباره اینم یه شکل دیگه، شبیه سوسمار با پای بلند. و بعد میاد میگه از اینجا گاو و از یه ذره بعدش هم اسب آبی از همون پدر جد بودن و بعد اینجا اجداد مختلفش رو کشیده تا برسه به نهنگ. و جالب اینه که اینم تو کتاب درسی کلاس 4 هست در آمریکا که اینجا این پاکیستوس رو یک گوشتخوار کشیده ولی اینجا یک گیاهخوار کشیده، یعنی مثل گاو. اینجا میگه نهنگ از گوشتخوار تکامل یافته و این یکی دیگه میگه از گاو مانند، یکی میگه از گرگ، یکی میگه از گاو تکامل یافته. اگر شواهد علمی بود حتی نمیدونن که نهنگ از گیاهخوار تکامل یافته یا از گوشتخوار. چرا؟ چون که مثلا اسب آبی گیاهخواره و دیدن خیلی از ویژگی‌های دی ان ایش شبیه نهنگه، ولی نهنگ گوشتخواره. حالا موندن اینجا چی نقاشی بکشیم؟ بعضی از نقاشای نظریه داروین این روند رو رفتن که از گوشتخوار بیارنش، بعد
گوشتخوار بمونه. بعضی از نقاشان دیگه نظر داروین از گیاهخوار ترجیح دادن باشه. خب بیایم با هم دیگه نگاه کنیم بعضی از این نقاشا رو، ببینیم تخیلاشون چه بوده از یه موجود. اگر واقعا مبنای حقیقی داشت، مثل اون اسب، من میتونستم اینجا نقاشی اسب بذارم، مثلا سر اسب، همشون یه جور بودن، پای اسب، بدن اسب، همشون یه شکل بودن. ولی اینا 4 تا تیکه استخون هم درست پیدا نکردند و یه نفر میاد میگه که تو اجداد نهنگ موجودی هست به اسم درودون، این شکلیه و سیاه بوده، زیر شکمش سفید بوده، کلش این شکلی. یکی دیگه میاد میگه اینجا بوده، گردن رو نگاه کنید فاصله با دستو. اگر واقعا بر مبنای شواهد فسیلی و نه تخیل این نقاشی رو کشیده بود که نمیتونست بدونه این انقدر گردن داشته و اینجا گردن نداره. گردن بالاخره مشخصه، بلکه چی، فقط تخیل کرده. این تخیل دوست داشته بکنه این رنگیه، این تخیل دوست داشته بکنه سیاهه، یکی دیگه دوست داشته تخیل کنه اصلا سیاه‌سفیده و این شکلیه، مثل دلفین میمونده و پوزش مثل این انقدر بلند نبوده یا مثل این شکلی نبوده. یکی دیگه دوست داشته اصلا فکر کنه مثل فوکه و دومش رو بیشتر تاکید کرد که دومش مثل نهنگه. یکی دیگه هم کلا حذفش کرده تو اجداد نهنگ و اصلا نیورده. خیلی نیوردن، خیلی هم آوردن. اگر شما میگید یه متوالی بوده و بر مبنای شواهد فسیل گونه‌های واسطه‌ای همشون هستن، خب نباید یکی نیاره یکی بیاره اگه علمیه و همچین چیزی وجود داره. نه خیلی این همچین چیزی وجود نداره. دیگه چی؟ بریم سراغ رودوسیتوز، یکی دیگه از اجداد نهنگ. Evolution scientists claim the most spectacular intermediate fossil in whale evolution is Rhodocetus, an animal with 4 legs, a whale's tail called a fluke, and flippers. We have a complete modern whale type structure in Rhodocetus. There are not many modifications from Rhodocetus to the modern whale other than changes in size of the structures. When this video series was being filmed on location at the University of Michigan in Ann Arbor, the executive producer noticed a discrepancy between museum drawings of Rhodocetus and the fossils. The reconstruction of Rhodocetus had a whale fluke, but there were no fossils of the tail to confirm this. Dr. Phil Gingrich, the scientist responsible for the discovery and reconstruction of Rhodocetus, was questioned how he knew there was a whale fluke on Rhodocetus, since that part of the fossil was missing. What was the reasoning that the scientists think there was a fluke on Rhodocetus based on the other pieces of anatomy? Well, I told you we don't have the tail in Rhodocetus. So we don't know for sure whether it had a ball vertebra indicating a fluke or not. So I speculated it might have had a fluke. Scientist Gingrich also acknowledged that the flippers were drawn on the diagram without these fossils. Now, he does not believe this animal had flippers. Again, his answer was surprising, since the museum diagrams had flippers on Rhodocetus. Now since then, we've found the forelimbs, the hands, and the front arm, the arms, in other words, of Rhodocetus. And we understand that it doesn't have the kind of arms that can be spread out like flippers are on a whale. And if you don't have flippers, I don't think you can have a fluke tail and really powered swimming. And so I now doubt that Rhodocetus would have had a fluke tail. In trying to understand the evolution of whales and dolphins from four-legged terrestrial carnivores, the first thing you have to keep in mind is that chance plays a tremendous role on this. Scientists who oppose evolution suggest that changing one animal into another by accidental mutations is preposterous. If a carnivorous land mammal, such as a hyena, evolved into a whale, too many body transitions would have to occur by chance. The hyena's front legs would have to change into pectoral fins. Its back legs would have to disappear. Its nostrils would have to move to the top of its head and form a blowhole. The hyena would have to develop a dorsal fin by accident. Its bony tail would have to change into a cartilaginous fluke. The hyena's hair would have to nearly disappear and be replaced by blubber. Its body would have to increase to 80,000 pounds.
and its external ears would have to disappear and change for high-pressure diving. Each of these new traits would require at least one new structural protein. Each protein would in turn necessitate adding 300 letters of DNA to the genetic blueprint in the proper sequence. This would be equivalent to a blindfolded toddler typing several pages of meaningful paragraphs into a completed book, or to a person throwing a die thousands of times in a row, and each time it came up as 3. Given these improbable odds of evolution occurring through accidental mutations, some scientists are now questioning the theory of evolution. خیلی از دانشمندانی که فکر میکنند و نگران این نیستن که بودجه تحقیقاتشون از مراکز علمی قطع بشه یا طرد بشن از جامعه علمی یا اخراج بشن از دانشگاه، کاملا دارن نظریه تکامل رو زیر سوال میبرن. بریم مثلا نقاشیشون از رودوسیتوس رو ببینیم. رودوسیتوس همین موجودی که در ابتدای این ویدیو دیدید، اینجا هنوزم خیلی‌ها دارن میگن که از اجداد اصلی نهنگ. دیدید که بعضی از دانشمندان میگن این بهترین شاهده، ولی دومش اصلا وجود نداشت توی شواهد فسیلی و دستش اصلا این شکلی نبود که بتونه مال نهنگ باشه. یکی این شکلی کشیده مثل شکمش رو نهنگ گذاشته. نقاشی تخیلیه. شما من بگید بین این چند تا شکل چه شباهتی هست که اصلا بگیم یه موجوده. آیا این رودوسیتوس همین این رودوسیتوسه و اینه همشون یه موجوده یا نه تخیلات نقاشان مختلفه که دین داروینیست ها رو براشون نقاشی میکنن و اونا هم سجده میکنن به این عکس ها و فکر میکنن که خودشون همه چی رو میفهمن و کسایی که با این نظریه مضحک و با این نقاشی ها ایمان ندارن کافرانند و اونها گمراهانند و اونها عقل ندارند. ولی آتئیستا همشون به این نقاشی ها ایمان دارن. به به. اون کسی که این فسیل رو کشف کرده بود خودش دیگه میگه اصلا غیر ممکنه این بتونه اجداد نهنگ باشه، ولی هنوز تو کتب علمی وجود داره. مهم نیستش کی به کیه. خب از دلایل دیگه که گفته میشه فرگشت یک جوکر رو با هم بشنویم. They'll say, boys and girls, you have an appendix that you don't need anymore. That's a vestigial structure. That's proof of evolution. Well, excuse me, you do need your appendix. The appendix is part of your immune system. If your appendix is taken out, you can still live, okay, but it increases your susceptibility to quite a few diseases. You could live without both your legs and both your arms and both your eyes also. That doesn't prove you don't need them. There are no vestigial organs. And even if there were, that would be the opposite of evolution. That's losing, not gaining. I was taught when I went to school, man used to have a tail, but he lost it because he didn't need it. I thought, didn't need it? Have you ever thought how handy a tail would be? Have you ever come to the door with 2 sacks of groceries? Wouldn't that be nice, man, to be able to grab that door and walk right around and get in it? Lost it because we didn't need it. Man, you could drive the car and tune the radio knob and hold the Coke at the same time. نکته اینه که یکی از دلایلی که میان میگن که تکامل رخ داده اینه که ما یه سری اعضای به درد نخور داریم تو بدن، اعضای زائدی داریم و این باقی مانده اجداد ماست که اون اعضا براشون کاربرد داشته و به علاوه هیچ دلیلی نداشته مثلا اون جایی که دم ما انسان ها که اینا دارن میگن کوتاه میشده، این هیچ مزیتی برای ما ایجاد نمیکرده که اون کسایی که دم داشتن بمیرن تا کسایی که دم نداشتن زنده بمونن، دم کوتاه‌تر داشتن و کوتاه‌تر داشتن زنده بمونن. اصلا همچین چیزی غیر منطقیه. یکی از نکات دیگه که خیلی روش تاکید میکنن مؤمنین دین داروینیسم اینه که جنین موجودات مختلف شبیه همدیگه است و خیلی هم روی این تاکید میکنن و تو تمام کتابا عکساش وجود داره. To Charles Darwin, one of the strongest pieces of evidence favoring his theory of common descent was the remarkable similarity among animal embryos. In the late 1800s, German naturalist Ernst Haeckel produced drawings that seemed to confirm Darwin's claim. Ernst Haeckel was a German biologist and artist, a contemporary of Darwin's, who, among other things, made some famous drawings of vertebrate embryos, fish, humans, salamanders, chicks, turtles, and so on. And in those drawings, Haeckel tried to show that all these different vertebrates look very much the same as early embryos. Their early similarities showed that they came from a common ancestor, and differences arose only later. The problem is that he faked his drawings. The early vertebrate embryos don't really look that similar at all. The problem with Haeckel's drawings wasn't just that they were inaccurate, they were actually false in many cases.
But the real damage was done when these drawings entered into biology textbooks decades ago, and they've never really been taken out. If you open a high school biology text now, or even a college biology text, you'll find these drawings, although they may not refer to them as Haeckel's drawings, and in fact, they trace their ancestry directly to Haeckel. You see the pictures of the embryos. And it's really damaged our understanding of development and our understanding of biology in general. But if you go back earlier in development, the different classes of vertebrates look even more different. According to Wells, Haeckel, and many modern textbooks, mislead students not just because of faked drawings, but because they leave out the earliest stages of embryonic development. What students are shown as the first stage of embryonic development is actually the mid-stage. And very few textbooks show those earliest stages, and yet that's the whole point. It's the earliest stages that are supposed to be the most similar, and they're not. Some textbooks actually use photographs of embryos, but they pick only that stage and those classes that happen to look most similar. And they omit the earlier stages, and they omit those classes that don't look similar. So that to me is picking the evidence very carefully to support the theory, and that's not good science. بله، یکی از بزرگترین دلایلی که خود داروین می آورد نقاشی ارنست هکل بود که ایشون اومد و الکی سری نقاشی کشید و گفتش که این جنین مراحل رشد جنین انسانه، این مراحل جنین سگ، این مراحل ماهیه، همشون ببینید تو مراحل اول شبیه هم بعد تغییر میکنن. پس در نتیجه ما از اول مثل ماهیا بودیم و اینکه ما جد مشترک با همه حیونا داریم و دروغ کشید و حتی در دانشگاهش اخراج شد و چون که بعداً دستش رو شد، ولی هنوز که هنوز نقاشیش تو کتابا همین الان هم هست، یا نقاشی هایی که یا عکسایی که هست با توجه به اون چیزایی که او کشید. واقعیت اینه که اتفاقاً در مراحل اولیه خیلی با هم دیگه تفاوت دارن جنینا از موجودات مختلف و بعد کمی میتونن شبیه هم بشن و اگر یه موجودی از این قانون داروین تخطی کنه، اونا اصلا عکسش رو توی کتابای درسی دین داروینیسم نمیارن، چون شما نباید بدونی که غیر از این هم هست. هر شواهدی که خلاف این باشه رو میندازن دور. مثل زمانی که لاوازیه، شاید خیلیاتون تو درس شیمی یادتون باشه، یکی از پدر علم شیمی تو قرن 18 در اون زمان لاوازیه که خیلی شناخته شده بود و یکی از دانشمندان سرشناس بود، ادعا کرد و گفتش که مسخره است این چیزایی که شما تو موزه ها جمع کردید به اسم شهاب سنگ یا سنگایی که از آسمون افتاده. توی فضا مطلقاً هیچ سنگی وجود نداره و این حرفاتون مسخره است و این سنگا رو بریزید دور. و خیلی از همه دانشمندان، خیلی هاشون تایید کردن حرفش رو و این نتیجه داد که کل موزه هایی که شهاب سنگ جمع کرده بودن همه رو ریختن دور، از بین بردن، صرفاً به خاطر ادعای یک خدای اون زمان. یعنی لاوازیه میگه خداوند اون زمان بوده که اونا همه حرفشون مطلق وحی منزل میدونستن و قبول کردن. و به این دلیله که هیچ موزه‌ای نیستش که شهاب سنگی رو در خودش داشته باشه مال مربوط قبل از قرن 18، چون همه رو انداختن دور به جز یک نمونه که انقدر بزرگ بود نمی‌دونستن چیکارش کنن، گفتن خب بذاریم هم جای گوشه موزه باشه، وگرنه کلشون ریختن دور. چرا؟ چون که یکی از خداوندهای اون زمانشون که دانشمندش بوده یه عقیده باطلی داشته و همه هم پذیرفتن، کل جامعه علم پذیرفت. اگه دانشمندا بگن زمین صافه، حتما زمین صافه، مردم هم پیروی میکنن. اگه دانشمندا بگن که کدو تنبل و خیار و ما آدما هممون یک جد مشترک داشتیم، همه مردم هم باور میکنن، جامعه علمی هم ساپورتشون میکنه. و این علم گزینشی درست نیست، چون که فقط شواهدی رو که اون موقع قبول میکنن نگه میدارن که اون گفته اون خداوند، اون دانشمند رو تایید کنه و هر شواهد غیر از اون رو دور میریزن یا کلاً بیخیالش میشن و تبلیغش نمیکنن. Students are taught we have evidence from development. Darwin considered this by far the strongest single class of evidence. This textbook says the human embryo growing in the mother has gills like a fish. Those little folds of skin are not gills. Those little wrinkles under your chin when you're growing up later develop into bones in the ear and glands in the throat. They never have anything to do with breathing. I've seen folks that have 5 or 6 chins and they can't breathe through any of them but the top one. Those are not gill slits. Ernst Haeckel, though, said the turning point in his thinking was when he read Darwin's book. He made huge charts of his posters of his drawings of these embryos and traveled all over Germany and just about by himself converted the Germans to believing in evolution.
Haeckel took a drawing of a dog and a human embryo and he changed them to make them look exactly alike. On top are Haeckel's fake drawings. Underneath are actual photographs of what he claimed he was drawing a picture of. Now either he's a lousy artist or he's a liar. Well, it turns out he's a liar. He was convicted of fraud by his own university, proven to be a fraud. But guess what? Haeckel's fake drawings are still used in textbooks in your state right now. It's only been proven wrong 125 years ago. I know it takes a while to get textbooks up to date, but that ought to be plenty of time. Adolf Hitler said, "You let me control the textbooks, I'll control the state." Watch this sentence here carefully. Some kid's doing this for homework tonight. Boys and girls, do you think humans are still evolving? Now what kind of question is that? Doesn't that question assume that evolution has happened? What if a kid doesn't believe in evolution? How's he supposed to do his homework tonight? That question does not teach him how to think critically. That teaches him what to think, not how to think. And when the kid gets done with this course, he's going to think he knows how to think. But he doesn't. He knows how to be told what to think. Brainwashing. و این شستشوی مغزیه که من در بحث با بیشتر خدا نوآورانی که اومدن با نظریه تکامل میگن ما دیگه به خدا اعتقاد نداریم چون که ما و همه موجودات زنده دیگه از یه جد مشترک هستیم. دلیل میدونی آیا چقدر دلیل داره؟ آیا هیچ نمونه‌ای میتونه به من نشون بدی از یک موجودی که تبدیل به یه گونه دیگه شده باشه از گونه نه اصلا نمیفهمه تکامل چیه. شستشوی مغزی شده و اصلا تعقل نمیتونه بکنه. فکر نمیکنه. بهش میگن تکامل اتفاق افتاده و افتاده و اینم شواهدش هم هست، همه چی هم دارن. از دانشمندا بپرس. دانشمندا میگن هست. تو چی میخوای بگی؟ تموم شد. دانشمندا میگن هست، تموم شد رفت. اصلا به اون گزارش که خدمتتون میخواستم عرض کنم که در انتهای برنامه پخش میکنم. اینو با دقت نگاه کنید. انشالله همین رو در فیسبوک هم آپلود خواهم کرد و برای دانلود هم لینکش رو قرار خواهم داد. مصاحبه میکنه با دانشجویان دانشگاهی که به فرگشت اعتقاد دارن و با اساتیدشون با هم دیگه ببینیم ازشون سوال ساده میکنه. آیا برای تکامل مدرک علمی، مدرک قابل مشاهده علمی به روش علمی وجود داره یا نداره؟ Are you an atheist? Yeah. I am an atheist, yeah. I am, yes. I am. So you're not an atheist? No. So you're leaning that way because of evolution? Yeah. I don't believe in there's a guy in the sky that lives in the sky. You believe in evolution? Of course I do, yes. Live science says of Darwinian evolution. It can turn dinosaurs into birds, apes into humans, and amphibious mammals into whales. What Darwin showed in his work on evolution and natural selection is that we don't need to invoke any supernatural force or power to account for the development of life through time on Earth. You think it's a belief? I think it's just fact. I think more like facts. There is too much evidence to ignore. Do you think it's a belief? No, it's science. It's the way it happened. It's logical. You know, all the scientists pretty much agree with it. It's more of a fact. When did you start to believe? When I started to think for myself. When did you start believing? When I took my first biology class. It all started to make a lot of sense. The teacher made it very, very easy to understand. I generally trust the scientific community. Makes more sense than any religion or anything. The fossils they found of all the cavemen, the Homo sapiens, dinosaurs, it shows clear evidence. I believe in science. What's your major here at this university? Biology. Your biology major? Yeah. You believe in evolution? Yes. What's your major? Geology. Chemistry? Biochemistry. Environmental science and policy. I'm a physicist. Biochemistry. Okay, do you believe in evolution? Yes, I do. Do you believe in evolution? Yes, I do. Of course. Yes, I do. I do believe in evolution. You believe in evolution? Yes. Are you a strong believer? Yes. Are you a strong believer? Yep. Yes. Yes. Absolutely. A scientific method is based on the collection of data through observation and experimentation. Science Daily. Could you give me some observable evidence that evolution is true? Something I don't have to receive by faith. Yeah. Some observable evidence. I mean, take a look at what happened 65 million years ago. Hang on, I can't. That's 65 million years ago. I believe, millions of years. So that can't be observed. We can trace the evolution through the fossil record. Could you be specific? Just give me one. Between 6 and 7 million years ago. Hundreds of thousands to millions of years? So it's quite a long time? Yes. Millions of years? Yes. So it can't be observed. You've got the canine kind, the coyote,
and the domestic dog, and there's the feline kind, which is the cats, the tiger and the kitten, and you've got humankind. So Darwin said there'd be a change of kinds over many years. So could you give me one example of observable evidence of a change of kinds? So, for instance, the fossil record shows the common ancestors of all carnivores, that cats and dogs were once linked, once united by a common ancestor. How long ago? This, I believe, was like 60 million years ago. Can you think of any observable evidence for Darwinian evolution where he said there'd be a change of kinds? Monkey to man, is that what you're talking about? Yeah, a change of kinds. I don't really believe there's any proof for that yet. Well, monkeys are the only ones with the 5th digit, like we have. Well, koalas have a 5th digit. Did you know that? I didn't know that. Think we're evolved from koalas? No. I know that everyone talks about the missing link for humans and whatnot. I believe that there are connections that are out there that we haven't found yet. I'm going to trust what those experts did. Those experts came up with. I have a strong trust in evolutionary ideas based on the evidence presented. Can you think of any observable evidence for Darwinian evolution, a change of kinds? I haven't seen it myself, but I believe what the textbooks tell me about it, so... You've got faith in the experts? I have faith in the experts, yeah. I guess similar to how religious people have faith that God actually exists, I have faith in the experts knowing what they're talking about. The scientific method must be observable and repeatable. So could you give me one piece of observable evidence for Darwinian evolution? Okay, I would point to, as one great example is look at the genetics of the stickleback. What's that? So stickleback fish are a very interesting collection of species that were recently isolated after the end of the Ice Age. What did they become? They're various species of sticklebacks. They stayed as fish? Well, of course. Can you think of any observable evidence where there was a change of kinds? Fish. Human beings are still fish. Human beings are fish? Why, yes, of course they are. How long did that take? A couple billions of years, millions. A couple of millions? How is that observable? It's not. We came out of the ground as a mammal, and one mammal created... Come out of the ground? Didn't we come out of the sea? Huh? Well, initially in the beginning, we came out of the ground and the sea. After the great destruction of the... So did we have lungs or gills when we came out of the sea? You want to know something? Those that were in the sea, I guess, had gills, and those that were on land had lungs. But if we came out of the sea, we had gills in the sea. You want to know something? Who knows that we came out of the sea or we evolved from mammals? So you don't know? Of course I don't know. I'm accepting that they did their science correctly. Could you give me an example of Darwinian evolution, not adaptation or speciation, but a change of kinds? These are changes of kinds. They're still fish. They're distinctly different fish. We have thousands of examples. Can you give me one? I can give you thousands. Just one. For instance, I would say look at Lenski's experiments with bacteria then. So what did the bacteria become? The bacteria are still bacteria, of course. That's not Darwinian evolution. That's not a change of kinds, is it? It is a change. It is a change in the genetic makeup of the bacteria, which is still bacteria. So what did the bacteria become? A new kind of bacterium. So it's still bacteria. There's no change of kinds. To summarize, the observable evidence that you give me for Darwinian evolution is bacteria becoming bacteria. No, it is bacteria acquiring new metabolic capabilities. You said before that there is lots of evidence for evolution. I just want one observable evidence for Darwinian evolution. No, just one. But I gave you some. You don't want... Not some, I want one. Wait, you don't want that. I want one. Yes, I do. I'm pleading with you. You asked me to tell you... You asked me to tell you when I've watched one species evolve into another. Isn't that right? No, one kind into another. There's 14 different definitions of species. So I want a change of kind. It has nothing to do with faith. Faith is something that I have to, unseen, I have to believe in. That's it, unseen. Look, do you believe evolution? Of course I do. Are you a believer in evolution? Yes, I am. When did you start to believe evolution? I started to believe evolution when I started to think out for myself. Is evolution a belief? Well, you know something? Evolution is a thought process. This is coming to terms and checking out all the alternatives, like taking a look at the religion, man-made religions. Let me ask you again: is evolution a belief? No, evolution is, well, yeah, in a word, yeah, I could say it could be a belief. The kind. Evolution on the beaks. So that's called adaptation. It's not Darwinian evolution. There's no change of kinds. There's no different animal involved.
I want something that shows me Darwin's belief in a change of kinds as scientific. Darwin spoke of a change of kind. Can you think of any observable evidence for Darwinian evolution where there's a change of kind? Change of kind. Change of kind. I'm gonna have to think about that one a little longer. You give me anything that I can see, observe, and test, which is the scientific method for Darwinian evolution, a change of kinds. I gotta think about it. So you want the evidence of it? I would say... let me think about that for a sec. Observable evidence, something where we don't have to exercise faith. Something that can be observed, like the scientific process, observable. That's a good question. That one I'm not quite sure. So you can't think of any observable evidence for evolution? No. How do you know it's true? I'm not sure. So Darwinian evolution is not observable, it's not scientific? I guess so. So it's unscientific, you can't prove it? It's scientific, actually. You could prove it. It could be proven, just... Do it for me. That's hard. That's just too broad of a... It's unobservable, that's why you need millions of years. Yes, exactly. You're trusting the biology majors and the biology professors know what they're talking about, and they can't even give me evidence of a change of kinds. Well, then there isn't one. If they don't give it, then I wouldn't say there was. Yeah. I just go on what I've seen and what I've learned from class. So you believe? Yeah. You know what that's called? What? Blind faith. Blind faith. Faith is the great cop-out, the great excuse to evade the need to think and evaluate evidence. Richard Dawkins. همونطوری که دیدین یک پرسش ساده. آیا هیچ گونه نمونه ای از شواهد علمی برای تغییر در گونه وجود داره؟ دقت کنید. بله، نوک پرنده ها تغییر میکنه، اینا اسمش ادپتیشنه، همون تطابقی که اول صحبت کردم. اینکه آدما رنگ پوستشون تغییر میکنه، هنوز آدمن، هنوز با همدیگه میتونن تولید مثل کنن. پرنده ها هم همینطور و بچه‌شون هم یه ویژگی‌های دیگه‌ای خواهد داشت اون موقع، مثلا دورگه میشه، ولی هنوز آدمه و هنوز پرنده است. مطلقاً هیچ گونه شواهد علمی از تغییر گونه وجود نداره که یه موجودی بشه یه گونه دیگه. باکتری میشه باکتری میمونه، سگ میشه سگ، ولی اینا میگن نه، تغییر میکنه و شما باید حرفشون رو باور کنید چون که یک دینه و در دین شما حرف مراجع دینتون رو باید باور کنید و هر چی اونا گفتن بگید سمعا و طاعتا و بپذیرید که اونا بهتر میدونن از شما. همونجور که این دانشجو به فکر فرو رفتن بعد از اینکه این سوال ازشون پرسیده شد. کی گفته که باید اعتقاد کور داشته باشی به دانشمندا؟ ازشون سوال بپرس. خداوند در قرآن فرموده بشارت ده بندگانم را آنان که هر سخنی رو گوش میکنن و بهترینش رو پیروی میکنن. مسلما برای انتخاب بهترین سخن باید تعقل کرد روش. من هم یک مدت زیادی باورمند بودم که تکامل یه حقیقت ثابت شده است. الان میگم نمیدونم، چون هیچ شواهد علمی در موردش نیست. خیلی چیزای دیگه هم هستش که ما نمیدونیم. فرضیه است، یک فرضیه است. نشون دادیم که حتی یک نظریه هم نیست. یه سری نقاشیه از 150 سال پیش، 125 سال پیش شروع شده، از هکل شروع کرده، داروین شروع کرده، بعدن اینا نقاشی کشیدن و شده درخت زندگی و الان یه سری‌ها به این نقاشی‌ها ایمان دارن. این هم میشه ایمان به متون قدیمی، به نقاشی‌های قدیمی و به تخیل افرادی که از یه موجود 10 جور نقاشی میکشن و همه باور دارن که اینها مثلا کسایی که اینو کشیدن بیشتر از نقاش بودن، دانشمند بودن و از روی هوا و هوس حرف نزدن. و بعد یکی مثل ریچارد داکینز برمیگرده، یکی از پیامبران، بزرگترین پیامبران اولوالعزم دین داروینیسم، میگه که امکان ندارد عاقل و تحصیل کرده باشید و به تکامل ایمان نداشته باشید. مدارک فرگشت به قدری قوی هستند واقعا که هر انسان عاقل تحصیل کرده باید به فرگشت ایمان کورکورانه داشته باشد. چرا؟ چون آقای داکینز میگه. و نشون دادیم که این یک دروغ بزرگه. دانشمندان بزرگی هستند که
با فرگشت مخالفن، با تکامل مخالفن. اصلا اونو نظریه نمیدونن دانشمندان زیادی. جلسه گذشته نشون دادیم که بسیارشون از دانشگاه اخراج کردن. بسیارشون اومدن پای دوربین گفتن که صورت ما رو سیاه کن، ما رو نشون نده. ما میگیم که باور نداریم ولی به شما میگیم، نه برای عموم. نمیتونم تو دانشگاه این حرفو بزنم. اگه اسم اینتلیجنت دیزاین رو بیارم منو اخراج میکنن، کرسیمو میگیرن، فاندمو قطع میکنن. و با این زوره که میتونه یک نظریه رو یه جوری مردم هم که بقیه مردم هم که پیروی کورکورانه میکنن چون که بهشون میگه خدایی وجود نداره، خیالشون راحت میشه از خیلی چیزا. من نمیگیم برید از مراجع دینی تقلید کنید، نه، تعقل کنید، برید لااقل تحقیق کنید ببینید اون دینی که بهش اعتقاد دارید دین داروینیست، شواهد علمی براش دارید یا نه. اگه نبود برید ادیان دیگر رو هم تغییر، یعنی باورها، ادیان. دین چیه؟ دین یک جهان بینیه. شما برید جهان بینی های مختلف رو نگاه کنید. بعضی از جهان بینی ها خدا باور هستن، بعضیاشون خدا ناباور هستن. همه رو بگردید امتحان کنید، بهترینش رو انتخاب کنید. ولی چی؟ با ذهن باز، با ذهن بدون تعصب، با ذهن ابجکتیو، یعنی هدفگرا. براتون مهم نباشه که به چی میرسید، براتون مهم باشه که به نتیجه درست برسید بدون غرض. میتونید ببینید که تکامل هیچ دلیلی براش نداره. من کسی بودم که فکر میکردم تکامل یک فکته، یک واقعیت، یک حقیقت غیر قابل انکاره و الان متوجه شدم تنها مدارکی که برای اون چیزی که من فکر میکردم حقیقت غیر قابل انکاره ارائه میشد فقط ادپتیشن بود، نه اِوولوشن. فقط تطابق بود، سازگاری با محیط بود. بین یک گونه در یک موجود یه سری افرادشون تغییر میکردن با توجه به محیط برای تطابق با اون محیط و نه اینکه یه موجود جدید تشکیل شه. مطلقاً برای اِوولوشن هیچ شاهدی نیست. از بسیاری از دانشجوها و اساتید دانشگاه پرسید و هیچ کدومشون نتونستن یک شواهد از تغییر گونه بیارن. وقتی که نمیتونه هیچ کس بیاره شما هم برید بپرسید. یا اگر فکر میکنید که همچین چیزی وجود داره و من تحقیق کردم و میدونم وجود نداره، شما اگه فکر میکنید تحقیق کنید، به من بفرستید. من قول میدم در برنامه همینجوری که پخش کردم که میگم وجود نداره، نشون خواهم داد که فردی برای ما این شواهد رو فرستاده از شواهد علمی تغییر گونه اونجوری که در تکامل داروینی هست. شما رو به تعقل دعوت میکنم. میتونید با ایمیل برنامه تماس بگیرید عبدالله@کلمه.tv. آدرس فیسبوک جدیدم هم هست عبدالله.کلمه که در فیسبوک اگه جستجو کنید به عنوان صفحه رسمی دکتر عبدالله از آلمان هست. میتونید برای برنامه پیام بگذارید اگر نظری دارید در مورد تکامل، اگر فکر میکنید که من نکته‌ای رو گفتم که اشتباه بوده و شما درستش رو میدونید، میتونید پیام بذارید و من صداتون رو در برنامه آینده انشالله پخش خواهم کرد. اگر قابل پخش باشه، یعنی بد و بیراه نگفته باشید یا خیلی طولانی نباشه، همه رو دعوت میکنم به تعقل بدون غرض. هر چیزی که حق بود رو بپذیریم و اگر کسی حرفی زد ازش دلیل بخوایم و هر کسی دلیلی نداشت نپذیریم حرفش. به همین راحتی. من وقتی این کار رو کردم رسیدم به این واژه‌ای که میخوام الان بگم و بهش ایمان آوردم و عقیده دین پدریمو کنار گذاشتم و به عقیده حقیقی یکتاپرستی رو آوردم که اول الله، آخر الله، ظاهر الله، باطن الله، فقط الله، دیگر هیچ.